خود بحث کمردرد، استخوان درد، خب این نیستش که ما مثلا یه زمادی رو بگیم بزن و کمرت درست بشه. خب علل اسبابش مختلفه. خیلی از کمردردها علتش سر چیه؟ سر حالا دیسک مثلا، سیاتیکه، یا اصلا هیچ کدوم از اینا نیست، تشنج کلیه است که میرن عمل میکنن به اشتباه. 90% میرن عمل میکنن. این 90%ی که میرن عمل میکنن چه اتفاقی میفته؟ درست نمیشه که هیچ، فلج میشه. ما بارها استوریو گفتیم این دستبند رو میبینید، بارها باز کردیم گفتیم آقا زمانی که شما پلاتین بذاری داخل این مهرای کمر ما دیگه هیچ کاری نمیکنیم، اصلا ولش کن. با این اوصاف که تخصصمون اینه، از هر 100 نفر 90% اینجوری اوکی شدن، درسته؟ 90% فیدبک عالی گرفتیم، ولی چون علت باید مشخص بشه. علت مشخص بشه بیفایده است. شما هر چقدر زماد بذار، زماد میذاری 1 روز، 2 روز، 10 روز، 20 روز آرامه، 1 ماه آرامه، ولی علت برطرف نشده. بعضی وقتا علت عصبیه، بعضی وقتا کار طرف انقدر سنگینی بلند میکنه این اتفاق میفته. اینو باید مشخص بشه.